ما امروز دوستا به چوک کمپانی آمدیم و اینجا قسمی میبینید دوستا از طرف امارت اسلامی یا شهرولی کابل یک مسجد خیلی مقبول ساخته شده. میشه احساس هم بر دوستا بگویی چی احساس میکنی؟ احساس خوب داری؟ چقدر خوش میشی از اینکه وقتی میبینی وطن اینقدر آباد میشه و زیبا ساخته میشه؟ وطن سونه خستکی که منگا پی خوشحاله یو چه کار می منگ تا چه کار پیدا سی منگا خوشحاله یو. نظر ما خوب به خاطر ازی خوب است که فعالیت خوب بسیار خوب روانه. شاروال صاحب خدا خیر بده، مقصد فعالیتش بسیار اساس است به خاطر ازی که هیچ وقت ما ندیده بودیم که فعالیت کسی کنه. باید هغه بیت المقدس آزاد کو، هغه مسلمانان باید ظلم نه وژغورو، د کفار او د یهود د ظلم نه هغه باید اس په امن کې ووسي، لکه د افغانستان خلک چې امن دي، د امن فضا کې ژوند کوي. سلام خالق یکتا و توانا هموطنان عزیز دوست داشتنی، سلام وقتتان بخیر. امیدوار هستم خوب صحتمند و سرحال باشید. باز هم در یکی دیگر از برنامه هدف میدیا امید بکتاش در خدمتتان هست و ما امروز دوستا به چوک کمپانی آمدیم و اینجا قسمی میبینید دوستا از طرف امارت اسلامی یا شهرولی کابل یک مسجد خیلی مقبول ساخته شده است که همو نمایش هم بیشتر مشابهت به مسجد الاقصی را داره. یعنی دوستایی که اینجا هستند بیاین اینجا ادای نماز بکنن و در کنارش یک پارک بسیار مقبول هم اینجا ساخته شده است که دوستا میتونن بیاین اینجا بشینن. یک آب و هوای خیلی خوب هم داره و بیشتر دوستا شهرولی کابل اقدام را کردن مساجد را، پارک‌ها را، سرک‌ها را بیشتر می‌سازن. شما چند تصویر مقبول و زیبا از این پارک و همچنان از این مسجد ببینید. ما هم میریم با دوستایی که اینجا هستن صحبت میکنیم و نظریاتشان را در مورد از این بازسازی‌ها پرسان میکنیم. سلام، خوب هستین؟ و علیکم سلام، ستاره مثل جوړیم. بخیر سلامت باشین. نامه که مقبولت چی است؟ بختیار ده. بختیار جان، چی کاروبار میکنی؟ چی مصروفیت داری؟ منګه ولا دلته مزدوري ترازو کله کاری کله نه عزتي و بیا چې کله کار نه سوري ترازو بیا د جماعت کې کینه. ها بسیار خوب بسیار خوب. مزدور کاری نیست دیگه، کار قدر زیاد دی وقت. نه کار نسته ده بیخي دغه روزه کې دغه جمع را باندې تیر سو دغه روزه کې منګه کار نه ده کړه. داسې که زو د قانی میقانی هغه کول چې کار خلاص کوورته ذاتی بیا بیرته راځو. ها باز میای د این مسجد دیگه نماز میخونی و از این پارکش لذت میبری؟ و دلته سالور وخت مونږ کوو بیا زو کوروته. ها بسیار خوب. اول بر دوستای را بگو که این مسجد چقدر وقت ساخته شده است؟ خودت اینجا هستی شاید دیگه خبر باشی از ساخت. دیدی کم وقت وته ده. یو نیم کال به وته ای. یو نیم کال؟ و یو نیم کال وته ده. آخه کم وقت شد ساخته شده است. و کم وقت سواد. وقتی خودت میبینی این رقم بازسازی میشه در وطن، چهارراهی ساخته میشه، پارک ها ساخته میشه، مساجد بسیار مقبول ساخته میشه خودت در این مورد نظرت را بگی بر دوستا. نظر خو میداده خدای پاک دا برمه کامیابه کی دلته برمه ده. دا برمه کامیابه کی دلته تشنابونه جوړ کی او دغه ته یو پیک ورکی چې دلته باران ده سره له دروازو لا شدارو سره او یو دوه مزدوران ورته ونیسي چې دغه پاکاری بیا وکي یا پلاستیک را آباد را لوزوي خو بد کوي. دغه می نظر د ګرانه ذاتی نور مم په هر شیشه په ذهن کې دی. بخیر سلامت باشی. چقدر یک نظر خوب داده که اینجا را پیک بگیرن باران داخل مسجد نره. بخیر و سلامت باشی. میشه احساس هم بر دوستا بگویی چی احساس میکنی؟ احساس خوب داری؟ چقدر خوش میشی از اینکه وقتی میبینی وطن اینقدر آباد میشه و زیبا ساخته میشه؟ وطن سونه خستکی که منګه پی خوشاله یو چه کار می منګ ته چه کار پیدا سی منګه خوشاله یو. ما و دیرش و ویش کال په پاکستان کې تیر کړل. و ویش کال زه بیکاره سوی نه وم. خو چې اوس امارات راغلی دا زه بیکاره سوی یم. زه خپل اشپز به مزدوري کولای سم. نور چې څه کار دی ما په مخه کې ځې کولای قالم بافي کولای سم. یا موټرواني مې نه ده زه نور مې هر قسم زده ده
این نام خدا هر کار یاد داری خودت خیلی و خپل نباید بیکار باشی. نه خپل په تناره کې ډوډۍ هم پخوای سم اشپزیم کولای سم بټۍ کې با خختم کړی دي خشمالي مم کړی ده بس ذاتی یو لک 20000 روپۍ قرضدار یم خدای پاک می دا قرض په خیر خلاص کړي خداوند مهربان است ما بر دعا میکنیم قرضیات خلاص شود خیر اوسېږي او نور دغه سیسه هر چړای کې د جماعت جوړیږي خو بعد جوړیږي بعد د دین د افغانستان اندغه کور ده چې ونه پکې کرل کېږي خو بعد راځي منګو تاسو سوري لاندې کینو چې څونه په خواري راځي څونه کاروبار ډیریږي منګو تاسو بل ملک ته بيخي احتیاجات نه لرو چې بیا احتیاجات راسي خپل ملک کې گزاره نه کې مجبور بل ملک ته لاس واچو نور یو لاس نه ټاک نه خيزي دواړه لاسونه ټاک خيزي او دغه ته چې دا شیشې کې خودل سي او کانواري کې او دې ځای نه خلک ونه شړل سي ځکه دا د مسافر جای ده مسافر راځي دلته کینی باران راسي مر راسي دغه ځای نه څوک ونه شړي دغه مين هغه ده بخیر سلامت باشی خیلی ممنون از خودت خیر اوسه تاسو هم مننه بخیر باشین خب دوستان نظریات خیلی خوب داشت بختیار جان بریم اون طرفتر دوستای دیگه هم که شتن اونجا همراهشون صحبت بکنیم ببینیم که اونا چی نظر دارن سلام خوب هستی؟ مدار خوب هستی ساعت خوب است بخیر هستی؟ بخیر سلامت باشی نامک مقبول چی است اول نامکم نایب است نایب جان چی مصرفیت چی کاروبار؟ حالا بیکار هستیم دیگه فعلا خب چیز کاروبار نیست دیگه که کار کنیم دیگه فعلا بیکار هستی قبل از این کار داشتی چقدر قبل از این کار داشتیم حالا زیاد ما تا که امارات آمده بیکار هستیم یک و نیم سال شد زیاد یک و نیم سال زیاد زیاد یکی خسته شدیم دیگه چطور میگذرانی روزگار های خرچ بعد دیگه روزی رسان الله تعالی میته دیگه خدا دم یارمی باشه خداوند مهربان است روزی میته دیگه چی کار میکردی سابق مسلک چی بود سابق در یک جای گار بودم در یک جای چی میکردم نگهبانی میکردی خب امروز آمدی اینجا از این فضای این جلسات ببری اینجا آمدم چکر برآمدم سگ مردم میرو بار است دیگه آمدی خودت اینجا بیشتر نظرت را بر دوستا در مورد این بازسازی‌هایی که شده شاید آگاه باشی بیشتر چهارراهی ساخته میشه پارک‌ها ساخته میشه همچنین مساجد ساخته میشه اول نظرت را بر دوستا در مورد این نظر ما خوب به خاطر ازی خوب است که فعالیت خوب بسیار خوب روانه است شاروال صاحب خدا خیر بده مقصد فعالیتش بسیار اساس است به خاطر ازی که هیچ وقت ما ندیده بودیم که تو فعالیت کسی کنه چون که حال ما میبینیم هر چاره جور است این ماجد است سعی که تو چقدر وقت سرش تیر شد اما پروژهش آمده و جور نمیکرد کسی این حال اون جور شد ان شاء الله تعالی خدا مهربان است دیگه سلو دیگه کارایش صحیح میشه دیگه بخیر و سلامت باشی خودت هم برو بیشتر لذت ببر از فضای پارک اینجا بسیار هوای خوب داره دوستان اینجا یک شمال بسیار لذت بخش است این شمال اینجا والا شمال اینجا بسیار یک فضای خاص است دیگه اینجا خب میبینی صحیح پاک صفا منظم بخیر سلامت باشی اگر کدام پیام حرف گفتنی بر دوستا داری کامرا در خدمتت است زنده باشی بخیر باشی دیگه کدام گپ ندارم فقط نمی‌کنه که یک بیکاری بسیار زور است بیکاری بسیار زیاد زور است اما مردم بسیار بتنگ شده بخیر سلامت باشی امیدوار هستم که خودت هم صاحب کار و وظیفه شوی بتانی که خرج مصرف پیدا کنی طبعا دیگه خب ما خو اینمی چی داریم دیگه که باید یک وظیفه کار تو نیست که ملک از یک از امارات است ملک از کل از ما شما از افغانستان است دیگه ما کل افغان هستیم دیگه باید دیگه میخوایم که یک وظیفه باشه آدم کار کنه با خود یک لقمه روزی پیدا کنه دیگه تو نمیشه که آدم دیگه در خانه بشینه دیگه تا کی دیگه بیا خدا مهربان خداوند مهربان بخیر باشین خیلی ممنون از شما بخیر سلامت باشین تشکر سلام خوب هستین؟ بخیر است جون است خانه خیرات است تشکر سلامت باشین اول میشه اسمتون رو بر دوستا بگید فارسی نمیفهمین شما؟ نه اگه فارسی بگویم میفهمی چی میگم؟ کم پیگم پس صحیح من بر فارسی میگم تو بر دوستا پشتو بگو صحیح؟ صحیح نامت چی است اول بر دوستا نام مولا نوررحمان نوررحمان جان چقدر وقت است که خودت همینجا وظیفه انجام میدی اینجا هستی خودت؟ یو میش کیږي سدل ته وظیفه کوم او بسیار خوب مخکې کومه حوزه کې څلورم ټولي کې ټوله می ځکه تشکیل سولو لغوه سولوړو من پاکسو ټوله بیا رغلم چې زه خدمت وکم وطندارو ته وطن د خلکو د ملت حفاظت وکم د خلکو او بیا می وظیفه ونی ولادت وواری سلامت باشی افتخار ما هستی
اونجا که بودی خوش بودی یا اینجا خوش هستی؟ در کدامش جات خوش هستی؟ برای کدامش جات خوش میگذره؟ سرکم گفتم در حوزه که بودی برای جات خوش میگذشت یا اینجا جات خوش میگذره؟ دلته خوښ دا جای ښه دی. اینجا خوب هوا داره نه؟ او دا هوا ښه ده و هوا ډېر ښه ده. امنیت هم ښه دی او هوا هم ښه ده د دو جای. خب میشه اینال خودت نظرت را در مورد این مسجد که ساخته شده است، در مورد همین پارککی که ساخته شده است بر دوستا بگویی که چه احساس داری خودت؟ موږ دا احساس لرو چې بیت المقدس هم داسې آزاد شي لکه دا مسجد هم چې جوړ کړی باید هغه بیت المقدس آزاد کو. هغه مسلمانانو باید د ظلم نه وژغورو، د کفارو د یهودو د ظلم نه. هغه هم باید په امن کې اوسي لکه د افغانستان خلک چې امن دي، د امن فضا کې ژوند کوي. هغه خلک هم باید داسې ژوند وکړي مسلمانان. و همین مسجد هم نمایش بیشتر به اون مسجد الاقصی میمونه نه؟ بیشتر نمای امور آوردن اینجا کار کرده میشه. هر باری که میبینی چقدر برات خوشایند است اینجا. فکر میکنی کمیال در بیت المقدس است؟ او ډېر ښه مسجد دی په اوسپلې. بخیر سلامت باشی، خیلی ممنون از خودت. ډېر خوښ یم چې دا مسجد دلته جوړ شول. ما ډېر خوښ یم چې دا مسجد دلته جوړ شول. سلامت باشین، تشکر. خیر اوسې. ډېره مننه. نور آدم خوشحاله. وقت خوش، بخیر باشین. سلامت. سلام، خوب هستین؟ و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شکر الحمدلله. نامک مقبول چی است؟ نامک مقبول میشه عزیزالله. شاه عزیزالله جان، این تسبیح های مقبول و زیبا دیگه مربوط خودت میشه؟ بالحال از خود میشه، از کسی که خرید دیگه از میشه. فعلا از خودت تا هر کس پیسه داد، از پیسه از دیگه. پیسه. چطور از کاروبار خودت؟ والا شکر الحمدلله، شکر میکشم دیگه، فضل خداست. شکر الحمدلله، زیاد راضی هستیم. بسیار خوب. چقدر وقت از خودت آمدی اینجا کار میکنی؟ از سابق بودی از وقتی که مسجد ساخته شده خودت هم آمدی؟ نه سابق وقتی مسجد ساخته شدم آمدیم اینجا. سابق کجا بودی سابق؟ سابق در خانه بودیم دیگه. کار نمیکردی وقت؟ نه. خب این تسبیح و عطر و نیم مسواک بیشتر دوستا این پیش مسجد میخرن نه؟ وقتی طرف مسجد میره یک تسبیح خوششان میخرن. تسبیح به خاطر مردم زیاد میخره، عطر زیاد خوشبو طریقه سنت طریقه میخره ان شاء الله. می به خاطر مردم آورده میشه میخره دیگه. یعنی به خاطر مردم آوردی، مردم میاد ان شاء الله از پیش خریداری میکنن. میشه خودت الان نظرت در مورد این مسجد بگویی؟ مسجد ساخته شده است، وقتی میبینی چهارراه قدر مقبول ساخته میشه، پارک‌ها ساخته میشه، سرک‌ها ساخته میشه، چی احساس میکنی خودت؟ ما شکر الحمدلله این مسجد ساخته شده، زیاد شکرگزار هستیم. این مسجد خود خادم اینجا مسجد هستیم. این خدمت خود ما میکنیم، خاشاوا باشه، گلداری او نباشه، زروالی زنگ میزنیم میاد اینجا. با ما یک غرفم داده می روبروی می مسجد خدمت کلش گردای ما خودم گرفتیم. جای خوش هستیم. وقتی نماز مردم هست دور جای میاد اینجا، وقت پیشین باشه دیگر باشه اینجا نماز میخوانه، یک طرف دیگه میره، یک چند قدم میکنه میره دیگه. این مسجد به مردم زیاد خوب شده، به این خاطر زیادتر قضا میکرد. جای مسجد معلوم نمیبود، یک جای وضو میداشت، جای وضو نماز خواندش معلوم نبود. حالا زیاد خوب است دیگه، هر کسی میاد نمازش خودش میخوانه دیگه میره کار خودش. بس خوبی چی است که در سر چهارراهی است، قابل دید از دیگه، هر جایی که باشی میبینی شما از این خوبی است، سر چهارراهی است، هر طرف معلوم میشه. این منار است بیت المقدس چوکم میگه شالی ایمی معلوم میشه میکلش مردم انشالله. سه کو دورو می پیشین دیگر 300-400 نفر اینجا نماز میخوانه میره، زیاد نفر. خودت گفتی خادم جمع هستی، نگهداری میکنی از گلا و درختها. بر دوستا ایران بگو که نگهداری از این گل و درخت در پارک و در مسجد اینا تنها مسئولیت خادم و مامون مسئول است یا اونا مسئولیت دارند؟ ما اول ایمی خواهش میکنیم دیگه، ایمی گلا هر کسی خانه داره. ایمی مسجد ایمی رقم فکر کنه خانه خودش، ایمی شهر کلش خانه خودش است. ایمی چی باشه، ایمی کاغذ مغاز ایمی چیزا ولی که میگه بزنیم ولی قبول میکنه مردم افغانستان. ایمی رقمه ایمی خواهش است، ایمی کاغذ مغاز ایمی مسجد نفرتا دیگر چیزایش زیادتر ایمی رقم مردم هست اینجا
چیز میایم اینجا میشینم میخوره هر چیز پس میپرته. یعنی می جمع اندازه. میمردم ما خود جمع میکنیم دیگه چی کنیم دیگه. خیر سلامت باشی. بخیر باشی تشکر. خب دوست ما برات پیشنهاد کرد که بردان پیشنهاد کرد نظافت را مد نظر بگیرین. زمانی که میایین استفاده میکنین از فضای خوبش دیگه اینجا باز همون کثافات اینایتون هم نند. خب عزیزان دلی بود گزارش امروز ما که از چوک کمپانی و از این مسجد زیبا و مقبول براتون تقدیم کردیم. امیدوار هستم که مورد پسند شما قرار گرفته باشد و همچنان امیدوار هستیم که شارواله کابل بیشتر از این فعالیت بکنن. همین قسم پارک‌های مقبول، مسجدهای مقبول، چهارراهی‌ها را بسیار مقبول بسازن. اگر شما هم کدام انتقاد، پیشنهاد یا نظریه دارین میدونین که پای کامنت بر ما بنویسید. همچنان فراموش نکنید که چنل تو ما را سابسکرایب بکنین، این برنامه را لایک بکنین، همچنان با دوستایتان شریک بسازید. تا برنامه بعد خداوند یار و نگهدارتان.